سلام به همراهان همیشگی کانال آینه عبرت. امشب یه داستان واقعی براتون دارم. داستان مردی که با یه حقیقت تلخ زندگیش فرو ریخت. تا آخر این قصه با من همراه باش. مهدی مردی آروم و ساده دل بود. یه کارگر زحمتکش توی کارخونه در حومه شهر. دستاش پینه بسته بود ولی دلش پاک بود. تمام تلاشش این بود که چرخ زندگی رو بچرخونه. زنش مهسا زنی زیبا و خوشپوش بود. درآمد مهدی کفاف زندگی رو نمیداد، مخصوصاً که مهسا خرجش زیاد بود. مهسا گفت میخواد کار کنه که لااقل خرج خودش رو در بیاره و مهدی هم قبول کرد. بعد از مدتی توی یه شرکت خصوصی به عنوان منشی استخدام شد. چند سالی از زندگیشون گذشته بود. بچه دار شده بودن و اسمشو گذاشتن آرتین. حالا بچهشون 5 سالش بود. مهدی صبح میرفت سر کار و شبا خسته و بیرمق برمیگشت خونه. تا اینکه یه روز به خاطر مریضی زودتر برگشت. مهسا هنوز از سر کار برنگشته بود. رفت توی اتاق. دراز کشید روی تخت. پنجره رو باز گذاشته بود که ناگهان صدای خنده از کوچه شنید. صدا شبیه صدای مهسا بود. نگاهی به بیرون انداخت و چشمش افتاد به مهسا. داشت از ماشین یه غریبه پیاده می شد. خنده هاش کوچه رو برداشته بود. مهسا وقتی اومد خونه و مهدی رو دید جا خورد. گفت چرا زود اومدی مهدی؟ مهدی گفت حالم خوب نبود. با کی اومدی خونه؟ مهسا گفت صابکارمه دیگه، مسیرش میخوره بعضی وقتا منو میرسونه. مهدی گفت دیگه لازم نیست برسونه، بار آخرت باشه. مهسا جواب داد مگه چه اشکالی داره؟ مهدی گفت همین که گفتم، صدای خندت کوچه رو برداشته بود. بحثشون بالا گرفت ولی در آخر مهسا گفت باشه بابا خودم برمیگردم. آرتین داشت دعوای پدر و مادرش رو نگاه میکرد. از اون شب به بعد مهدی هر بار که خونه می اومد از مهسا میپرسید چطوری اومدی خونه و مهسا میگفت با تاکسی. اما بعد از یه مدت مهدی شک کرده بود. چند روزی گذشت. یه شب آرتین آروم اومد کنار مهدی و گفت بابایی امروز مامان بازم با همون آقاه اومده ولی بهش نگو من گفتم چون دعوام میکنه. مهدی تو دلش آتیش گرفت ولی چیزی نگفت. فرداش رفت شرکت. دید مهسا پشت میزش نیست. در اتاق رئیس بسته بود. بدون اینکه در بزنه وارد اتاق رئیس شد و دید بله. مهسا و رئیس چسبیدن به هم و یه دفعه تا مهدی رو دیدن کنار کشیدن. خون جلوی چشمای مهدی رو گرفته بود. رفت جلو یه سیلی محکم به صورت مهسا زد. جوری که پرت شد اون طرف و گفت چطور تونستی بهم خیانت کنی لعنتی؟ بعد رفت سراغ رئیس که رنگش مثل گچ سفید شده بود. باهاش دست به یقه شد و زل زد توی چشماش. اما همون لحظه یه چیزی دید که بند دلش پاره شد. آرتین شباهت عجیبی به رئیس شرکت داشت. یه لحظه شوک بهش وارد شد. چشماش پر از اشک شد. رئیس رو ول کرد و رفت خونه. اون شب مهدی تا صبح پلک روی هم نذاشت. ذهنش پر از سوال بود. یعنی ممکنه آرتین پسر خودش نباشه؟ مهسا از ترسش اون شب خونه نرفت و رفت خونه پدرش. مهدی موند و پسر کوچولو بغلش کرد. اشکاش بند نمی اومد. آرتین اشکای پدرشو پاک کرد و پرسید بابای قشنگم چرا گریه میکنی؟ مهدی فقط گفت چیزی نیست پسرم، چیزی نیست. صبح زود دست پسرشو گرفت و رفت آزمایشگاه برای آزمایش DNA و چند روز بعد جواب رسید. بله، آرتین پسر ژنتیکی مهدی نبود. اونجا توی همون آزمایشگاه زانو زد و گریه کرد. همه دنیا روی سرش خراب شده بود. دلش میخواست از مهسا شکایت کنه و ثابت کنه که رابطه نامشروع داشته. اما یاد آرتین میافتاد و پشیمون میشد. چون دیگه نمیتونست تو چشمای آرتین نگاه کنه. دیگه نمیتونست پدری کنه براش.
و اگه مهسا هم محکوم میشد این بچه بیکس میشد. آرتین رو برداشت و با جواب آزمایش رفت خونه پدر مهسا. شب رفت که پدرش خونه باشه. جواب آزمایش رو نشون داد و همه چیز رو تعریف کرد. گفت فقط به خاطر این بچه ازش شکایت نمی کنم وگرنه تا الان اعدام شده بود و چند وقت بعد مهسا رو طلاق داد. رئیس مهسا هم زن و بچه داشت و نمیخواست رابطش با منشیش علنی بشه. به مهسا گفت دیگه حق نداری بیای سر کار. مهسا موند با پدری که زندانیش کرده بود و هر روز کتکش میزد. پسری که پدرش معلوم نبود و زندگی که تباه شد. قطعاً مهسا هیچ وقت فکر نمی‌کرد این بلا سرش بیاد. گاهی اوقات یه تصمیم به ظاهر ساده میتونه همه چیز رو از بین ببره. اگه این داستان برات تاثیرگذار بود لطفاً لایک کن و نظرت رو برام بنویس. و اگه میخوای قصه زندگی خودت هم روایت بشه از طریق تلگرام با هم در تماس باش. تا داستان بعدی خدا نگهدار.